درود به همه، خوش اومدیم به سومین درس آموزش و مقایسه فاینال کات و پریمیر. قراره تو این جلسه ساختن پروژه رو یاد بگیریم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. خب در ابتدا بریم سراغ فاینال کات. اگه لایبرری ساید بارتون رو ندارید میتونید با کلیک کردن روی این آیکون بهش دسترسی داشته باشید. تو درس قبلی گفته بودیم که پروژکت ها زیر مجموعه ایونت های شما قرار میگیرن. خب برای ساختن پروژکت کافیه به منوی فایل نیو و پروژکت رو بزنید یا با استفاده از شورتکات کامند N برای پروژهتون یه اسم انتخاب کنید. خب حالا هر اسمی هم میتونه باشه، مثلا اسم ایشون استاد بلود که تو جلسه قبل اومده بودن و حضور به عمل رسوندن. خب میزنیم بلود پروژکت. خب تو بخش این ایونت میتونید مشخص کنید که پروژه‌ای که دارید میسازید داخل کدوم ایونت قرار بگیره. خب میذاریم روی ادیت استارتینگ تایم کد. یه توضیح راجع به این بخش بهتون بدم. نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک بر اساس تنظیمات اولین کلیپی که وارد تایملاین میکنید سکانس یا پروژکت شما رو میسازن. یعنی اینکه اندازه تصویرتون 1080 باشه 2K یا 4K یا صداتون مونو باشه یا استریو یا اینکه فریم ریت تصویرتون چی باشه. خب تو بخش آدیو اند رندرینگ نرم افزار به صورت پیش‌فرض برای شما استریو 48 هرتز پرورس 422 رو انتخاب کرده. برای اینکه بتونیم به صورت دستی این تنظیمات رو تغییر بدیم روی کاستوم ستینگ کلیک می‌کنیم و به راحتی مثلا در بخش ویدیو فرمت میتونیم فرمت ویدیومون رو به 1080p 2K 4K یا هر اندازه‌ای که می‌خوایم تغییر بدیم. در بخش ریزولوشن میتونیم به فرمت‌های دیگه از 1080 برسیم مثل 1440 یا 1280 و همچنین در بخش فریم ریت. اما کدک رندرینگ می‌بینید که فرمت‌های مختلفی وجود داره که نرم افزار به صورت پیش‌فرض روی 422 گذاشته و برای اینکه بخواید حجمتون کمتر بشه میتونید روی 422 LT قرار بدین. برای فعال کردن بخش کالر اسپیس باید ویدیو فرمتتون رو روی کاستوم قرار بدین تا بتونین کالر اسپیس خودتون رو تغییر بدین. خب من اینو برمیگردونم به حالت قبلی خودش و در بخش آدیو میتونید روی استریو یا سراوند و سامپل ریت رو میتونید روی 48 کیلوهرتز یا گزینه‌های دیگه قرار بدید. من اینو برمیگردونم به حالت اتوماتیک تا نرم افزار خودش بر اساس اولین کلیپ پروژکت من رو تنظیم کنه. اوکی رو میزنید. پروژکتی که ساختیم اینجا اضافه میشه. با کلیک کردن روی اون و رفتن به مودیفای دوباره میتونید به اطلاعات خودتون دسترسی داشته باشین و اونها رو تغییر بدید. خب یه توضیح کلی راجع به لایبرری و محل ذخیره شدنش هم بهتون بدم. با زدن ریویل این فایندر ما میتونیم به اون دسترسی داشته باشیم. رو لایبرری راست کلیک کنید، شو پکیج کانتنت رو بزنید. تمام ایونت هایی که داخل نرم افزار میسازید اینجا به صورت فولدر ظاهر میشن. اگه وارد اون بشید میبینید که اوریجینال فایل و رندر فایلتون اینجا هستن که حالا تو درس‌های بعدی بهتون توضیح میدم که این اطلاعات به چه دردتون میخوره. الان دیگه روش ساخت نیو پروژکت رو یاد گرفتیم. بریم یه استراحتی بکنیم و برگردیم. خب بریم سراغ پریمیر. تمام پروژه های اخیر شما که کار کردین زیر مجموعه ریسنت قرار میگیره. اگه پروژه‌ای رو پیدا نکردین در این بخش با کلیک کردن روی اوپن پروژکت میتونید اون رو از محلی که مشخص کردین ایمپورت کنید. خب بریم یه پروژه جدید بسازیم. روی نیو پروژکت کلیک کنید. دیگه گفتن نداره دیگه، مثل فاینال یه اسم براش انتخاب میکنیم. روت پروژکت. تو بخش لوکیشن میتونید مسیر ذخیره شدن پروژهتون رو انتخاب کنید و روی این گزینه کلیک کنید. حواستون باشه تمام رندرها، اتو سیو ها و کپچرهای شما تو این آدرس قرار ذخیره بشن. پس حواستون به فضای کافی داخل هاردتون باشه. اما در بخش جنرال رندرینگ اند پلی بک نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک و پیش‌فرض سخت افزار شما جی پی یو یا کارت گرافیکتون رو برای رندر کردن انتخاب میکنه. این گزینه هم یعنی اینکه رندر شما فقط بر اساس نرم افزار انجام بشه.
خب تو بخش اسکرچ دیسک میتونید برای هر کدوم از آیتم هاتون به صورت مجزا یه مسیر بدید برای سیو شدن، مثلا مثل کپچر ویدیو، آدیو یا بخش های دیگه که در حال حاضر میبینید به صورت پیش‌فرض داخل داکیومنت، فولدر ادوبی و پریمیر قرار داره. خب به بخش جنرال برمیگردیم. این بخش هم بهتر مثل فاینال کات بذاریم نرم افزار به صورت اتوماتیک بر اساس اولین کلیپی که وارد تایملاین میکنیم سکانس ما رو بسازه. همچنین بخش آدیو، کپچر و کالر منیجمنت ما. خب روی اوکی کلیک کنید تا وارد نرم افزار بشیم. برای اینکه دوباره بتونیم به تنظیمات پروژکتمون دسترسی داشته باشیم از منوی فایل، پروژه ستینگ، جنرال رو میزنیم. دوباره میتونیم در این پنجره تمام اطلاعاتی که وارد کرده بودیم رو ادیت کنیم. خب یه توضیح کوتاهی هم راجع به بخش اینجستینگ بدیم که در واقع تو درس‌های بعدی به صورت مفصل‌تر به این بخش خواهیم پرداخت. به طور کلی این بخش میاد برای شما تمام تصاویری که وارد تایملاین میکنیم و به لوکیشنی که پروژه رو در اون سیو کردید یا لوکیشنی که مجددا اینجا انتخاب میکنید کپی میکنه. اینم برای اینه که از طریق مموری یا هر دیوایس دیگه‌ای کلیپاتون رو وارد بینتون کردید و نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک اونها رو در آدرسی که پروژه رو سیو کردین کپی میکنه، یا در گزینه‌های بعدی میتونه ترانسکد کنه، میتونه براتون پروکسی بگیره یا همزمان با کپی کردن فایل های اورجینال یه فایل پروکسی هم کنار اون قرار بده. دیدید که اصلا کار سختی نیست و به راحتی میتونید تو هر دو نرم افزار پروژه خودتون رو بسازید. امیدوارم براتون مفید باشه و اگه سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیوهای تکمیلی پاسختون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب هم که فراموش نشه. برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.